سلام، خودروی پیکاپ تو بازارهای جهانی خیلی رایجن و تو چند سال اخیرم توی بازار ایران خیلی محبوب شدن. حتی جالبه بدونین توی بازار آمریکای شمالی پرفروش‌ترین خودروهای پیکاپ هستن. محسن آلتا هستم. امروز می‌خوایم توی خودرو بانک تاگا رو تست بکنیم، جدیدترین پیکاپی که به بازار ایران عرضه شده. توضیح بدیم که اصلا این چیه، از کجا اومده، شرکت مادرش چیه. این خودرو در حقیقت کینگلینگه، خیلی توی خودروهای حالا تجاری و سنگین فعالیت داره و 20% شرکت کلا برای ایسوزو هستش و سالانه حد اکثر حدوداً 100,000 تا خودرو تولید کرده. حتی اخیراً کینگلینگ با بوش هم یه همکاری داشته و یه کامیون هیدروژنی هم زده، ولی خب الان اخیراً یه دونه پیکاپ هم تولید کرده و کلن توی خودرو سواری خیلی فعالیتی نداره و ماشین‌های تجاری و سنگین میزنه. حالا این تاگایی که ما داریم میبینیم چیه؟ سال 2017 یه نسخه از تاگا معرفی شد، سال 2021 فیسلیف شد، دقیقا همین نسخه که ما الان داریم و در حقیقت تاگایی که ما داریم پلتفرمش نسل دوم ایسوزو دی مکس و خیلی از جاهای خودرو که ببینین اصلا از قطعات ایسوزو داره استفاده میکنه. کلن بررسی کردن یه پیکاپ روی آسفالت کار اشتباهی، ماشین باید بره آفرود، باید بره کویر تحت فشار باشه تا متوجه بشیم چند مرده حلاجه. ولی خب چون ماشین یه مقدار ناشناخته است توی بازار، توی این ویدیو میخوام یه مقدار فقط بیشتر باهاش آشنا بشیم، بعدها قراره ماشین رو توی آفرود هم ببریم بیشتر تستش بکنیم. طراحی ماشین رو یه مقدار نگاه بکنیم، ببینید تمام خطوط سیاد سر کرده، این جلو همه جمع بشن و جلو پنجره یه HU داره تداعی میکنه. چراغ‌های مخصوص روزش این گوشه ها یو شکله که بعداً روی چراغ عقب میبینید همین یو مشخصه و تقریبا طراحی جلوش رو ببینید خیلی شبیه کله ماره. اما از کنار که به ماشین نگاه بکنیم خب با یه پیکاپ دو کابین طرف هستیم، خیلی واقعا نکته خاصی نداره. بحث زاویه‌های ورود و خروج مطرحه که براتون یه مقایسه میکنم با بقیه پیکاپ‌هایی که توی بازار ایران هست. بحث فضای بار عقب هستش که خیلی خیلی شبیه حالا کلوت و تیت هستش که توی بازار ایران الان رقیب های این خودرو هستن و همون چراغ مخصوص روز یویی که جلو دیدین عقب هم میتونیم ببینیم و سپری که حالا خب ساده است و صرفا یه جا گذاشته که اگه میخوایم بریم بالا دو تا جا باشه، پله باشه، بتونین استفاده بکنین، ولی خب میدونین اگه برین آفرودین سپر به راحتی گیر میکنه و بعد برش دارین. الان که بیرون هستیم یه مقایسه بین اعداد و ارقام این خودرو و رقباش داشته باشیم. رقبای این ماشین یعنی پیکاپ های دنده دستی میشن کمسی تی 8 و کلوت دنده دستی و البته این خودرو. از نظر ابعاد و اندازه، فضای بار، زاویه ورود و خروج خیلی خیلی شبیه هم، یعنی واقعا نمیشه گفت که کدوم خیلی برتری داره، ولی یه کوچولو بخوایم مقایسه بکنیم باید ببینیم که مثلا زاویه ورود تاگا از اون دوتا بهتره یا مثلا فاصله از کف کلوت یه کوچولو از این دوتا بهتره و مثلا فضای بار تاگا و کلوت تیت یه کوچولو بیشتره. ولی یه نکته که در مورد تاگا هست اینه که نسخه معمولیه که الان داریم تست میکنیم، یه نسخه لانک هم داره که ویل بیسش بیشتره و فضای بار عقبش خیلی بیشتره، اصلا فضای بارش تقریبا میشه اندازه آمیکو که واسه اونایی که حالا بحث بار و جابجایی واسه شون خیلی مهمتره اون نسخه لانگش رو بیشتر پیشنهاد میدیم. یه نکته در مورد طراحی جلو پنجرش بگم، کلا ببینید جلو پنجره و سپر و اینا همه یه تیکه به هم وصله و این ترند جهانی، یعنی شما هر خودروی ببینید حتی پیکاپ‌های رقیب این رو هم ببینید همه همینطوری شدن. خب خوشگله، خیلی خوبه، ولی یه نکته بد واسه آفرود داره. الان مثلا من بخوام وینچ ببندم کجاش ببندم؟ جا نداره. مثلا بخوام سپر آهنی ببندم اینو باز بکنم بعد تمام اینا باز بشه و خب یه سپر آهنی براش طراحی بشه، در صورتی که مثلا شما توی های لوکس ببینین یا مثلا توی پرادو ببینین درست سپر ساده تره ولی جداست، توش هم کلی فضا هست، میتونین حالا پروژکتور و وینچ بذارین یا نه اصلا سپر باز بکنین راحت یه دونه سپر آهنی ببندین. در صورت نکات مثبت و منفی داره این مدل طراحی جلو پنجره. Thank you.
خب بریم موتور این ماشین رو هم ببینیم. موتور ماشین خوشبختانه میتسوبیشی نیست دیگه، از سری موتورهای ببینید کلش کاوره دیده نمیشه، اینا رو باز میکنیم بهتون نشون میدیم، از سری موتورهای CE18 که قبلا توی BMW و مینی و پژو استفاده میشد، تغییراتی روش انجام شده، موتور 1.8 لیتری توربوشارژ بیش از 220 اسب، 310 نیوتن متر گشتاورک گشتاور خیلی خوبیه، ولی خب GDI توربوشارژ باید حواستون به کیفیت بنزین باشه. یه نکته دیگه هم بگم، این خودرو یه نسخه دیزلی هم داره، موتور 3 لیتری داره، یه نمونهش تو ایران اومده که تست کردیم، اون دیگه خود اصلا موتور ایسوزو و ما تست کردیم فوق‌العاده است، ولی خب دیزلی یه مقدار محدودیت بحث سوخت و اینا هست، تو ایران خیلی باب نیست ماشین دیزلی. یه نکته در مورد این خودرو بهتون بگم، ترمزهای عقب خودرو ببینید دیسکی هستش، خیلی از پیکاپ هایی که توی بازار هستن حالا قدیمی و جدید ترمزه عقبشون کاسه ایه. یه تفاوتی بین این دوتا هست، کاسه ای زورش بیشتره ولی دقت ABS روش کمتره، مرتب باید رگلاژ بشه، اگر داغ بشه خیلی سخت‌تر میشه خنکش کرد، ولی دیسکی حالا درسته زورش کمتره ولی دقت ABS روش بیشتره. در اصل تغییر نگاه هر کدوم مزایا و معایب خودش رو داره، الان بیشتر حالا ترند شده که روی چرخه عقب هم ترمزه دیسکی استفاده کنن، حتی روی تراک های بزرگی که تو آمریکا شمالی داره عرضه میشه دیگه دارن میان به سمت دیسکی. حالا ما تو این ویدیو نمیخواستیم خیلی بحث فنی زیادی بکنیم، ولی حالا تفاوت فنی بخوایم بگیم، توی این خودرو ببینین طبقه نسبت به مثلا T8 خیلی نزدیکتره، الان طبقه بالای T8 رو ببینین بالاتره، پایش بلندتره و کلا بهتون میگم اگه طبقه به هم نزدیکتر باشه یه مقداری گیجیه، فرمون جلو کمتر میشه و کلن جلو بنده یه مداری یوغورتریه اگه این طبقه کوتاه‌تر باشه و پای کوتاه باشه. طراحی داخلی تاگا رو ببینین، خب خیلی ساده است، چیز عجیب و غریبی نداریم، یه صفحه نمایش 10 اینچی اینجا هستش، اینجاها پلاستیکای خشکه، اینجاها نرم، دوربین ثبت وقایع داره، سنسورهای نور و باران، تنها پیکاپی است توی بازار تا الان که خط خوان داره، سنسور خط داره و ESP هم داره این ماشین. متاسفانه روی ستون‌های دستگیره نداره، واسه ماشین‌هایی که کلا ارتفاعشون بالاست کاش اینجا دستگیره داشت راحت‌تر می‌تونین سوار رو پیاده بشین، ولی خب باید بگم حالا درست آپشناش رو بهتون توضیح دادم، ولی اون کسی که داره پیکاپ می‌خره و استفاده آفرود داره واقعا شاید این آپشن ها اونقدر تو اولویت نباشه، ولی خب در صورت چیزایی هستش که واسه استفاده شهری میتونین ازش استفاده بکنیم. بریم با ماشین یکم رانندگی بکنیم ببینیم چطور خودروی هست. خب داریم با ماشین رانندگی میکنیم، گیربکس این ماشین 6 سرعته دستیه، فعلا هم با گیربکس دستی عرضه میشه، البته زمزمه عرضه این ماشین با گیربکس اتوماتیک هم هست، ولی فعلا الان که داریم این فیلم میگیریم خبری از گیربکس اتوماتیک این ماشین نیستش. نکته بعدی در مورد این خودرو بحث توربوشارژشه، استفاده از توربوشارژ قطعا جذابه، آره میتونه تو دوره پایین گشتاورای خیلی خوبی بده، اصلا شما از دور 1800-900 قشنگ صدای توربو رو میتونین بشنوین، ولی خب همونطور که بهتون گفتم بحث کیفیت بنزین مطرحه، مخصوصا این ماشین که GDI هم هستش و خب باید حواستون باشه که بنزین با کیفیت بریزین توش. چند تا نکته فنی بخوام در مورد این ماشین بگم، خب اصلا ترکیب تعلیق‌های پیکاپ ها معمولا جلو جناقی دوبله که بهتون نشون دادم، عقب هم فنرشمش هست و صندلی عقب خیلی خشکه، یعنی کسایی که رو صندلی عقب میشینن خب خیلی اذیت میشن مخصوصا توی جاده، ولی خب هرچی بار بیشتر روش باشه معمولا بهتره.
وقتی گیرباکس دستی هستش، بحث ضریب دنده و ضریب دیفرانسیل هم مطرح میشه. حقیقتا باید بگم این تی8 و کلوت خب خیلی نزدیک هم هستن، ولی بخوایم حالا مقایسه خیلی ریزبینانه داشته باشیم، تی8 یه کوچولو ضریب دنده یکش از این بهتره، ولی ضریب دیفرانسیل این ماشین از تی8 یه کوچولو بهتره، که باید ببینیم اون فاینال درایو چه تفاوتی میکنه. نکته دیگه که توی حالا این مدل خود را مطرح، بحث مصرف سوخته و حجم باکش. حالا هم این هم تی8 هم کلوت بخوایم مقایسه بکنیم، همشون حدودا 70 خورده لیتر حجم باکشون، خیلی تفاوتی ندارن. هیچ کدوم از این ماشینا بلند مدت دست ما نبوده که حالا بخوایم بریم مثلا باشون کویر و آفرود و اینا بگیم مصرف سوختشون به صورت ترکیبی چقدر بوده، ولی یه کوچولو حسی بخوام بگم مصرف سوخت این خیلی خوبه. یعنی مثلا ما یه 40 لیتر که پر کردیم، الان بعد از چند روز تازه یکمش هست که تموم شده، به نظر میرسه مصرف سوختش خوب باشه. شاید وقتی داریم در مورد یه خودرو پیکاپ صحبت میکنیم، باز اونقدی نباید روی آپشن ها تمرکز داشته باشیم، ولی چند تا چیز به درد بخور داره. یکی دوربین 360 داره، مخصوصا وقتی توی شهر با این عواد میخواین پارک بکنین، دوربین 360ش خیلی میتونه کمک بکنه. و البته تمام ماشینایی که دیگه الان هستن، حالا بخواین خودرو رو تک دف بکنین، دف عقب دو دف بکنین، یا خودرو رو بیارین روی دنده سنگین، همه دیگه به صورت الکترونیکی از این بغل داره تعویض میشه. و یه نکته هم در مورد این ماشین بگم، متاسفانه قفل دف روی دیفرانسیل عقب نداره. شاید کسی که داره خودرو پیکاپ میخره، حالا چه استفاده شهری چه برای آفرود، اصلا به فاکتور شتاب اصلا هیچ توجهی نداشته باشه، یا لااقل جزء فاکتور اصلی نباشه، ولی در صورت خودرو الان دست ما هست، میخوایم یه تست شتاب بگیریم، لااقل ببینیم تو چند ثانیه میتونه مرز 100 کیلومتر برسه. بیشتر میخواستیم با ماشین آشنا بشیم، قراره به زودی ببریمش آفرود خیلی سنگین رو ببینیم چند مرده حلاجه. این که بخوام بگم این ماشین به درد شما میخوره یا نه، باید بدونیم که چه فاکتورهای برای شما مهمه، آیا بیشتر استفاده شهری دارین یا نه، قراره حالا توی هر فصل چندین بار آفرود برین چه آفرودی، تا بگیم آره این ماشین مثلا به درد شما میخوره یا نه. قطعاً اگر پولتون به تویوتا های لوکس میرسه، بله گزینه بهتره، ولی اون از قیمتی خیلی بالاتر از اینه. ولی خب تاگا نسبت به رقباش مثل تی8 مثل کلوت اومده توی بازار با یه مقداری قیافه خشن‌تر، بروزتر، آپشن‌های یک کوچولو بیشتر، بیاد که سهم بازار بهتری رو بگیره.